چه خبره؟ میخوای چشمت بزنم؟ خوشتیپ شدی. میدونم. من چطور شدم؟ من با ریکشا نمیرم. میدونم، واسه همین وسیله اجاره کردم. به زودی باید یکی بخرم دیگه، تنها نیستم. آره این که خیلی خوبه. چه ماشینی میگیری؟ رنگشو من باید انتخاب کنم. رنگ زرد. رنگ زرد؟ اون که برای تاکسیه. ای بابا دارم از موتور حرف میزنم. چی؟ موتور؟ نه من خیلی میترسم، سوار موتور نمیشم. چرا میترسی؟ اصلا میدونی موتور برای کفتره عاشقه. ببینم نکنه تو فیلم شبنم و ندیمو ندیدی. نیومده یارم سر قرارش. راستی یه چیزی بگم، تو خیلی قشنگ میخندی. بریم دیگه. اول شما.